سلام به همه دوستان عزیز. امیدوارم هر کجا هستین خوب و خوش و سلامت باشین. امروز اومدیم شهریار یه ویدیو تهیه کنیم براتون و یه پیاده روی توی خیابان اصلی شهریار داشته باشیم. این پیاده روی از ابتدای خیابان ولیعصر که اصلی ترین و شلوغ ترین خیابان شهریار هست تا انتهای خیابان ولیعصر که میخوره به میدون سپاه شهریار. برای دیدن این ویدیو با من همراه باشید. شهریار مرکز شهرستان شهریار در استان تهران. این شهر مهمترین شهر در غرب استان تهران هستش. کیفیت هوای آن از تهران به علت وجود باغات بهتر. این شهر دارای باغات بسیار هست. محصولات باغی شهریار توی ایران معروفه، از جمله گوجه سبزش. جمعیت شهرستان شهریار که جزء 12مین شهرستان پرجمعیت ایران هستش بالغ بر 750,000 نفر. این شهرستان به نگین سرسبز غرب تهران مشهوره. شهرستان شهریار از سمت غرب با شهرستان‌های کرج و ملار، از شمال با شهر قدس، از سمت جنوب با رباط کریم و از سمت شرق با اسلام شهر هم‌مرزه.
زنونه.
امیدوارم از پیاده روی در یکی از اصلی ترین و مهمترین خیابان شهریار خوشتون اومده باشه. ممنونیم که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. عزیزان ازمون حمایت بکنید. حمایت های شما باعث میشه که ما بتونیم ویدیوهای زیباتر و جالبتری رو براتون تهیه بکنیم. دوستان ما منتظر گلبارانی از کامنت ها و لایک های شما هستیم. تا ویدیوی بعد، بدرود.